ستون ها رو ما تا چه ارتفاعی باید بتون ریزی هاشون رو انجام بدیم که سطح روی تمام این ستون ها توی یک سطح تراز شده قرار بگیره. چون شما نمیتونید در واقع قالب سمتری فرضاً اینجا ببندی بتون بریزی تا انتها، برای اون قسمت انتهای ستون آخری هم بیا قالب سمتری ببندی تا انتها بتون بریزی. ممکنه سطح بتون سقف شما که صاف کردی اینجا 10 سانت اومده باشه بالاتر نسبت به اونجا و نیاز باشه که اینجا 10 سانت کمتر بتون ریزی بشه که در واقع ستونهای شما توی یک سطح تراز شده انتهاشون بتون ریزی بشن. خب باید چی کار بکنیم؟ باید اولین کاری که انجام میدیم شما باید یه دونه ستون رو بگیریم مبنا. مثلا ما این ستون رو میگیریم مبنا، ستون رو گرفتیم مبنا، باید بیم یه اندازه دلخواه باید بزنیم از پای ستون متر یه دلخواه 150 سانتی متری رو که میتونم باش کار بکنم روی این ستون مشخص میکنم. وقتی علامت 150 سانتی متر رو زدم، این خطی که زدم رو با استفاده از تراز لیزری یا با استفاده از شلنگ تراز به تک تک ستون هایی که ما داریم توی ساختمون انتقال میدیم. بعد از اینکه انتقال دادیم میایم و اندازه میزنیم. الان اینکه اندازه در واقع از پای ستون تا اون خط شد 150 سانتی که ستون مبنای ما شد. بعد میایم دوباره این خطی که انتقال دادیم به این قسمت با استفاده از شلنگ تراز اندازه میزنیم ببینیم این خط شده چقدر. اندازه مثلا از پای ستون تا اینجا شده الان 152 سانتی متر، یعنی اینجا 2 سانتی متر کف ما پایین تر هستش نسبت به اینجا. دوباره میایم اون قسمت رو بررسی میکنیم، تک تک ستون ها رو اندازه از پای ستون تا خطی که با شلنگ تراز انتقال دادیم و اندازه میزنیم ببینیم کدوم اندازه تک تک اینا چقدره. مثلا اینجا شد 152 سانت، اینجا شد 150 سانت، ممکنه اینجا بشه 140 سانت. هر کدوم از ستون ها که فاصله این اندازه یه پای ستون تا اون خط کوچکتر شد اون میشه ستون مبنای ما. بعد میایم تمام خطا رو پاکش میکنیم و در واقع اون ستون مبنایی که انتخاب کردیم توی مرحله دوم رو میایم 150 سانت علامت میزنیم. وقتی 150 سانت علامت زدیم اون خط رو باز انتقال میدیم به تک تک ستون ها و از اون خط شما باید در واقع ستونتون اگر سمتری هستش ما 150 انتقال دادیم و از اون خط به بالاتر باید 150 سانت علامت بزنیم و بتون ستونمون تا اونجا ریخته بشه. برای تک تک ستون هم 150 سانتی متر دوم کاملا ثابت هستش. پس چی شد؟ توی مرحله اول ما اومدیم اول یه دونه ستون رو به عنوان مبنا انتخاب کردیم که ببین پای ستونش بتون بیشتر ریخته شده نسبت بقیه ستونا. وقتی اونو پیدا کردیم در اصل باید ستون کوتاه رو مبنای محاسبات خودمون قرار بدیم. وقتی این ستون فرضاً ستون ما ستون در واقع بود که پاش بیشتر بتونیزی بیشتر بتون ریخته شده نسبت بقیه ستون، این ستون مبنا که در نظر گرفتیم 150 سانت علامت زدیم، این خط رو که انتقال میدیم این خط کاملا توی خط تراز شده قرار میگیره دیگه. ما از اینجا باید ادامه ی ارتفاع ستون رو بدیم. ما 150 سانت اندازه گرفتیم، کل ستون ما سمتری 150 سمت منای 150 سانت میشه 150 سانت دیگه باقی میمونه که اون 150 سانت رو بتون ریزی رو انجام میدیم. اینجوری کل سطح ستونای ما در واقع توی سطح تراز شده قرار میگیره. البته این نکته خیلی مهم داره، نکتهش هم اینه که ببین شما توی سقفایی که در واقع ثابت هستن توی سطح تراز شده قرار داره، مثلا 2 سانتی متر این ستون ممکن سانتی متر 10 سانتی متر هم نهایتا توی کفی کشی تیرها میایم اونو اصلاحش میکنیم. این چیزی که بهتون گفتم زمانی اهمیت خیلی زیادی پیدا میکنه وقتیه که در واقع شما توی یک سطح ناتراز خیابونتون در واقع شیب داره، این ستون مثلا 1 متر رفته بالاتر، این ستون 1 متر اومده پایینتر، این قسمت ساختمون 1 متر اومده پایینتر، توی اون جور جاها اهمیت خیلی بیشتری پیدا میکنه. یه نکته آخری هم بهتون بگم خیلی مهمه. ببین شما چرا میای ستون کوتاه رو مبنا در نظر میگیری؟ ببین فرض کنیم یه سقفی داریم، یه سطح شیبداری داریم، ما اینجا یه ستون داریم، خب اینجا هم یه ستون داریم، باید اندازه همدیگه بتون ریزی بشن دیگه. اینجا هم فرضاً یه ستون داریم که اینجا ما وقتی 150 سانت علامت رو که میزنیم، این علامت 150 سانت وقتی انتقال میدیم با شلنگ تراز لیزر این هم دقیقاً میفته. اینجا دی انتقال دادیم این شلنگ ترازات این قسمت ها میفتن. اینو ما چقدر علامت زدیم؟ 150 سانت. اینجا ممکنه این اندازه بشه 160 سانت،
ممکنه این اندازه اینجا بشه 170 سانت. اگر ما این ستون در واقع کوچیک‌تر رو مبنا در نظر بگیریم، سقف ما حداقل یه ارتفاع داره، مثلا 3 متری رو داره. اینجا ما مثلا برای پای ستون میشه 3 متر و مثلا 10 سانت، اینجا میشه 3 متر و 20 سانتی متر. ولی اگه بیایم این ستون بزرگتر رو مبنا در نظر بگیریم، ناخواسته یا هر چیزی، سقف ما ممکنه به این اندازه 20 سانتی که اختلاف داره اینجا کوچیک‌تر اجرا بشه، به جای 3 متر بشه 2 متر و 80 سانتی متر. پس به این نکته دقت بکنید، حتما ستون مبنایی که انتخاب می‌کنید ستونی باشه پاش بیشتر بتون‌ریزی شده باشه، ارتفاعش کوچیک‌تر باشه نسبت به بقیه ستونا. خیلی خوشحال میشم که اگر این ویدیو برات مفید بوده لایکش کنین که من بتونم انرژی بگیرم و ویدیوهای خیلی بهتری براتون منتشر بکنم. خیلی مخلصیم.